رفتی ماهیگیری، تمام نخ و قلابات همه چیزات خوب بود ولی ماهیت فرار کرد. از کجا پاره شد؟ دقیقاً از قسمت گره. چرا؟ گرم مشکل داشت؟ اگه میخوای اینجوری نشی این قسمت رو ببین. سلام بچه ها، من جلال صالحی هستم از کانال جیس فیشینگ. امروز در خدمتتون هستم با مبحث گره ها. اگر دارین این ویدیو رو میبینین و از طریق یوتیوب این کانال من رو دنبال میکنین حتما سابسکرایب کنین، لایک یادتون نره و نوتیفیکیشن هم روشن کنین تا هر موقع ویدیو جدیدی میذارم براتون بیاد و ببینین. اگر هم از کانال تلگرامی من بازدید کنین و عضوش بشین، ویدیوهایی که جدید میذارم لینکشون هم همونجا میذارم. بعضی از فایلایی هم که مورد نیازه توی کانالم که به این آدرس هستش اینجا میبینین براتون میذارم. اگر به پیج من تو اینستاگرامم با این آدرس بیاین میتونین ویدیوهای کوتاهی که اینجا نمیذارم و اونجا میذارم یا بعضی از عکس‌ها رو اونجا ببینین و میتونه براتون مفید باشه. بدون فوت وقت میرم سراغ بحث گره ها. اگر تازه ماهیگیری شروع میکنین، اولین چیزی که مثل یک کوهنورد بهش احتیاج دارین گره های ماهیگیری و آموزش گره های ماهیگیریه. گره های ماهیگیری خیلی مهم هستن. اگر شما این گره ها رو خوب بلد نباشین، درست گره نزنین، میتونین توی نقطه حساس که کلی زحمت و وقت و انرژی گذاشتین واسه کارتون رفتین ماهیگیری، میتونین توی وقت حساس یه ماهی خوب رو از دست بدین و این باعث میشه که شاید مدت‌های ماهی خوب دیگه بهتون نزنه. پس اینو خیلی مورد توجهتون باشه که گره ها خیلی مهمن و باید حتما خوب یادشون بگیرید. قبل از اینکه بخواین گره ها رو یاد بگیرید باید بدونین که دنیای امروزی برای هر کاری نرم افزاری هست. نرم افزارهایی هستن که دایره المعارف کامل گره ها هستن. به نظر من چند تاشون رو حتما نصب کنید که اینجا بهتون آموزش میدم و بعد از اینکه اینا رو یاد گرفتین چند تا گره رو تمرین کنین، گره مهم و اون رو انجام بدین و همیشه اون رو یاد بلد باشین. گره های دیگر رو دارین توی همین نرم افزار توی گوشیتون باشه، کفایت میکنه. هر وقت دوست داشتین لازم شد میتونین برین اونجا ازشون استفاده کنین و اگه علاقه‌مند بودین یاد بگیرین و همیشه توی ذهنتون باشه. برای این کار باید شما وارد گوشیتون بشین. خب گوشیتون میتونه iOS یا اندروید باشه. من الان گوشیم iOS، وارد گوشی میشم، وارد قسمت اپ استور میشم. اونجا توی بالای قسمت سرچ میزنم فیشینگ نات، یعنی گره ها که فیشینگ نات رو میاره میزنم. روی اینجا میبینین که اینجا نرم افزارهای زیادی بابت گره های ماهیگیری وجود داره. اولین نرم افزار فیشینگ نات MP فیش از شرکت MP فیش هستش که چند نرم افزار خوب داره که یکی از این نرم افزارها فیشینگ نات هست که هم برای اندروید هم برای iOS وجود داره. حتما اینو نصب کنین. نرم افزار دیگه هم هستش که من حالا خودم چند تاشون نصب کردم، میبینین اینه که اوپن روشون نوشته نه یا آپدیت بخوان نرم افزاری که نصب شدن. اگر این نباشه یه گت کنارش هست که میزنین و نصب میشه. وقتی که نصب شد مثل این میزنین و وارد نرم افزار میشین. وقتی وارد نرم افزار شد میبینین که توی نرم افزار دسته‌بندی تمام گره های ماهیگیری وجود داره. یک شان هر کدوم که خواستین انتخاب میکنین. مثلا الان من وارد این قسمت گره های مربوط به قلاب میشم، انواع گره ها رو میبینم. توی این نرم افزار خوبی که بهتون اینجا دارم معرفی میکنم میبینین قدرت هر گره رو نوشته، میزان تحملش نوشته، برای چه نخی هستش هم این پایین نوشته. بهترین گزینه‌ای که برای این نخ هستش مثلا الان برای یکی از گره های معروف همین گره کلینچ، گره خونی یا گره کلینچ بهبود یافته، اینجا اگر بریم میبینین که هم به صورت انیمیشن میتونی از طریق یوتیوب اگه این CV ویدیو رو بزنین و فیلتر شکن داشته باشین وارد یوتیوب میشه و کامل ویدیو رو چند تا ویدیو بهتون نشون میده.
و یا اینجا میتونین عکس‌های مختلفش رو ببینین. با اینها جلو که برین میتونین اینا رو عکس‌های بعدیش رو ببینین. شروعش این اولین قسمت، دومین قسمت، سومین قسمت، چهارمی و این هم پنجمی. میبینین که در مورد این گره یه توضیحاتی هم همون اول نوشته 80% احتمال قدرتش هستش برای نخ مونو کاربرد بیشتری داره. این صرفا نیست که صرفا برای این نخ باشه، ولی بیشتر کاربرد برای نخ‌های مونو داره و اینجا کاملا توضیح داده. شما میتونید یه بک بزنید تو قسمت تقسیم بندی اولش برین، گره های بین دو نخ متفاوت رو اینجا نوشته و حالا تبلیغات هم داره که چون آنلاین هستن. یکی از حسنش هم اینه که به صورت آفلاین هم شما میتونید از این نرم افزار استفاده بکنید. نرم افزار دیگه ای هم که الان من خودم توی این قسمت دارم میبینین، نرم افزار یک دیگه شونم این نرم افزاره که خب حالا من خودم اونجا مثلا پولمار رو گره پولمار رو اونجا نداره، اینجا داره، یا گره مربوط به آربورنوت یا همون مربوط به بستن چرخ نخ روی چرخ هست و تو اون نرم افزار نداره ولی اینجا داره. ولی تقسیم بندی و گرافیک اون خیلی بهتر از اینه. نرم افزار زیاد تو این چیزا تفاوت آنچنانی ندارن. شما اگه نرم افزار یه نرم افزار دیگه هم الان هستش که میبینین که اینجا شما حالا مثلا گره های مختلف رو تقسیم بندی کرده. اکثر نرم افزار به همین شکل هستن، چه توی اندروید چه توی iOS، و شما میتونید از اینا استفاده بکنین و گره های مختلف رو آموزش ببینین و به راحت تمرین کنین. مهمتر از همه اینه که وقتی این گره ها رو یاد گرفتین باید تمرین چند بار با نخهای حالا هرز یا نخهایی که زیاد کاربردی باتون نداره و قلابای بزرگ و هرزگردهای بزرگ چند بار اینا رو تمرین کنین این گره ها رو تا ملکه ذهنتون بشه. گره های مهمی که من حالا به نظرم خیلی مهمه توی بحث کاسی که توی این لینک هم میتونین ببینین، بهش دوتا از گره های مهم اشاره کردم. یکی کلینچ بود یا گره خونی یا ادامی هم بهش میگن که اونجا آموزش دادم. یک گره لوپ بود، لوپ انتهایی که بازم اونجا آموزش دادم. اون دوتا خیلی گره های مهمی هستن. من عموما از این دوتا گره خیلی استفاده میکنم و گره های دیگه هستن که اگر احیانا تو برنامه های مختلف دیگه بود بهتون آموزش میدن که چجوری باید برین و از اون گره ها استفاده بکنین و نحوه اجرای اون گره ها هم اونجا بهتون آموزش میدن، مثل گره مثلا FJ، گره انشابی یا هم گره تی، پالمور و گره مربوط به چرخ، بستن نخ روی چرخ هست که توی برنامه دیگه کامل بهتون آموزش میدم. این بود یه ویدیوی کوتاه و مفید برای آموزش نرم افزارها. بچه‌ها نرم افزارها و لینک های مربوط به این اپ ها رو توی کانال تلگرامی میذارم، میتونین برین اونجا دانلود کنین. ممنون که تماشا کردین. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. اگه دوست داشتین لایک کنین، کامنت برام بذارین و ان شاءالله که ماهیه خوب بگیرین. موفق باشین.